کلیسای سن نیکولاس توی شهر هامبورگ. این 1 سال مونده به پایان جنگ جهانی دوم. این کلیسا تخریب شد در اثر بمبارون و از سال 1961 فکر کنم شروع کردن جمع کردن آجر پاجراش و اینا و بازسازیش کردن. چند تا مجسمه توی این محوطه هست که یکی از اونا خیلی جالبه. من شخصا توی مجسمه از این بیشتر از همه خوشم اومد. اولین خصیصه جالب این مجسمه اینه که این مجسمه رو یک خانوم، یک زن، یک مجسمه ساز زن ساخته، خانوم باربارا هایگر به قول آلمانیا. این فیگور قشنگ معلومه زنانه است و اون زیبایی حرکت زنانه رو علیرغم که خیلی ساختار خشنی داره در پس اون پنهانه و این مهارت اون مجسمه ساز رو داره نشون میده که علیرغم همه کات بدیم بارون اومد بعد که علیرغم همه خشونتی که تو کار هست ولی در لایه زیری داره نشون میده که این یک زمانی زیبا بوده و الان به این شکل در اومده و این اوج چیره دستی یک مجسمه ساز رو داره نشون میده. برای بافت مجسمه از فرم امپرسیونیست استفاده کرده. این تکه هایی رو که بر روی مجسمه کار میشه در واقع میاد نور رو میشکنه و یک ارتعاش به کل بدنه مجسمه میده که خیلی زیباش میکنه، اون رو زیبا میکنه. توی کمپوزیسیون مجسمه خیلی جالبه، این فرشته بالش هست ولی نمیخواد پرواز کنه، فرشته داره به سمت پایین میاد. اگر دقت کنید پلکانی داره میاد پایین و بال به سمت پایین اومده، شیب به طرف پایین داره. در واقع اگر مثلا پرنده یا فرشته وقتی میخوان پرواز کنن بال باید بیاد به سمت بالا و باز بشه، این در واقع اومده پایین و اصلا هم خیال پرواز کردن نداره. در ضمن دوباره اون فضاهای منفی که توی این کار کرده خیلی جالبه. فرم کاملا خشک و هندسیه، فضاهای منفی هم هندسیه. به نظر من سعی نداشته سوختگی بال رو نشون بده، بیشتر سبک بودن بال رو توی این کار نشون داده. توی فیگور علیرغم اینکه به مفصلا و فرم‌های مایچه اشاره نکرده ولی به زیبایی فیگور بدن رو و آناتومی رو در کار رعایت کرد. خانم باربارا هایگر من فکر میکنم علاقه خیلی شدیدی به فرم مثلث داشته و توی این کمپوزیسیون خیلی جالبه، یک مثلث برعکسه، یعنی نوک مثلث پایینه و چی بهش میگن، وتر بهش میگن، ضلعش میگن، اون صفحه بالا به این شکله چیزه و این عدم تعادل رو نشون میده، چون که مثلثی که قرار بگیر روی سطح یکی از ثابت ترین و به حساب ایستادترین فرما هست، مثل اهرام، فرم اهرام، و این در واقع اون تزلزل و عدم تعادل رو داره نشون میده. این فیگور که اینقدر لاغر هست در واقع من یه سری میزنم به جاکومتی که به حساب دیدگاه جاکومتی اون آدم‌های لاغری که هستن و همین بافت رو دارن، در واقع جاکومتی میخواسته فشار اطراف رو بر روی اندام انسانی نشون بده که روی این فیگور هم به خوبی داره نشون میده، فشاری که از بیرون بر این بدن اومده و حتی شاید این بافت نوعی القای سوختگی رو به وجود بیاره. یه چیز خیلی جالب توی این مجسمه فرم دستهای این هست، به این شکله. برای من جالب بود چرا این پوزیشن رو کار کرده. ببین وقتی ما میخوایم یه در رو باز کنیم از مثلا به این شکل در رو باز میکنن یا چیزی رو شکافتن، باز کردن،
این دو دست رو گرفته ولی این روی سینه‌اش قرار گرفته. این شاید میخواد از اون بندهای درونی که داره رها بشه، به خصوص که این فرشته است و سمبل به حساب قداست و الوهیت هست و در واقع میخواد از اون بند رها بشه و بیاد زمینی بشه. به خصوص از پله هم داره میاد پایین، خیال پرواز نداره، داره به زمین نگاه میکنه، به آسمان نگاه نمیکنه و به آرومی داره میاد پایین و در واقع یه جورایی داره استعفا میده از فرشته بودن. یکی از ویژگی‌های این مجسمه انتخاب محل مجسمه هست. در واقع این مجسمه بیرون کلیسا هست و این فرشته در واقع میگه آقا نخواستم، داره میاد بیرون از اون فضا، اون فضای قدسی، چه میدونم الوهیت، نمیخوام، داره اپلا میاد پایین و بیرون از کلیساست، خارج شده از اون فضا و حالا جریان فرشته بودن و رسما استعفا داده از فرشته بودن و به سمت زمین انسانیت داره میاد، اصلا داره از کلیسا میزنه بیرون. به خاطر همین جایی رو که انتخاب کرده مجسمه ساز خانم باربارا هاگه بیرون از کلیساست، وارد شهر داره میشه.